بزرگترین خواسته زندگی من تویی و من به این خواستم میرسم به هر قیمتی که شده. تو میدونی مینا که این واقعیت نیست. هر اتفاقی که افتاد حسنا عمدن اون کارو نکرد، بلکه تقدیرش بود. مینا نمیشه یکی رو به زور عاشق خودت کنی. هر وقت دلت خواست ولش کنی و هر وقت دلت خواست لج کنی که دوباره برگردی پیشش. اون از زندگیت بیرون رفته مینا. هرچه زودتر این موضوع رو قبول کنی به نفع خودته، چون علی با حسنا خیلی خوشحاله. علی دیگه مال تو نیست.